در مسیر فعال سازی چشم سوم، به ویژه در مراحل ابتدایی، رسیدن به سکوت ذهن ضروری نیست. لذا برون‌فکنی هایی که از این مسیر حاصل می شوند می توانند با محتوای ذهن و انباره‌ای از تخیلات همراه گردند. در چنین وضعیتی هر ادراک نابی که صورت گیرد تحت تأثیر تجسمات و تخیلات ذهن قرار خواهد گرفت. به همین دلیل توصیفات افراد از تجربه خروج آگاهی یا برون‌فکنی اختری به دلیل تأثیر پذیری این تجربه از بازی‌های ذهن غالباً بسیار متفاوتند. در مقابل فعال سازی چاکرای تاج هنگامی روی می‌دهد که امواج ذهن تا حد زیادی آرام گرفته و در سکوت فرو رفته باشند. از این رو ادراکی که از طریق این کانون حاصل می شود بیواسطه، عمیق و فارغ از دخالت و تحریفات ذهن است. این حالت دریافتی اصیل و بی‌آلایش از ابعاد ناپیدای هستی را ممکن می سازد.